سلام. امیدوارم که حالتون عالی باشه. بنا به درخواست دوستان عزیز در مورد زگیل تناسلی که متاسفانه الان خیلی زیاد شده و به ما مراجعه میکنن که من درگیر زگیل تناسلی شدم، من چطوری میتونم زگیل تناسلی رو از بین ببرم، باعث شد که من بیام یک ویدیو در این زمینه بسازم که بسیار مطالب بروزی هست و شما میتونید بر اساس این مطالب و بر اساس این فرم و این درمان شما میتونید قطعا زگیل تناسلی رو درمان بکنید. سلام، به چنل دکتر هادی خوش اومدید. زگیل تناسلی یک عفونت مقاربتیه، یک عفونت تناسلیه که عاملش یک ویروسه. این زگیل تناسلی یک حالت زائده گوشت مانند یک زائده اضافه هست که در ناحیه تناسلی وجود داره و در اطراف ناحیه تناسلی. حالا میتونه در اطراف باشه یا میتونه روی آلت تناسلی باشه، دهانه رحم و در این منطقه به وجود میاد یک زائده گوشتی که تو این تصویر هم میبینید. خب این به وجود میاد و شما زمانی که درگیر این زگیل تناسلی میشه اصلا نگران نشید که ای وای من درگیر چه عفونتایی خواهم شد. نه، به هیچ عنوان ذهنتون درگیر نشه. با یک پلن درمانی که در ادامه میخوام بهتون بگم شما میتونید راحت زگیل تناسلی رو درمان بکنید و حتی میتونید پیشگیری بکنید و به افراد بیشتری اینو توصیه بکنید که دیگه درگیر این بیماری نشن. معمولا افرادی که درگیر زگیل تناسلی میشن بچه‌ها اینا علائمی مثل درد، خارش، سوزش تو این منطقه دارن و نکته‌ای که خیلی مهمه شما در زمانی که درگیر این ویروس میشید فقط 10% از اون افراد میان با علائم زگیل تناسلی خودشون نشون میدن. یعنی شما درگیر ویروس HPV میشید خب و این ویروس HPV 10% این افراد میان با علائم مثل زگیل تناسلی خودشون نشون میدن. پس باید حواستون باشه شما میتونید درگیر این ویروس باشید ولی خودتون خبر نداشته باشید. متاسفانه ویروس HPV در کل جهان متاسفانه خیلی داره زیاد میشه و یکی از عفونت‌های مقاربتی در کل جهان هستش. معمولاً حین رابطه جنسی در زمانی که شما تماس پوست با پوست اتفاق میفته باعث میشه که از یک فرد به یک فرد دیگه منتقل بشه و داریم صحبت از ویروس میکنیم، صحبت از باکتری و میکروب نمیکنیم. ویروس میتونه از یک فرد وارد یک فرد دیگه بشه و سیستم ایمنیه که اینجا میتونه شما رو نجات بده. پس اینو همیشه تو ذهنت باشه، تا جایی که میتونی سیستم ایمنی قوی داشته باش، قوی باش، ورزش کن، مایعات فراوان بخور، از غذای سالم استفاده بکن که سیستم ایمنی قوی داشته باشه که درگیر این بیماری نشی. اما نکته‌ای که خیلی مهمه شما زمانی که درگیر این ویروس میشید، ویروس HPV یا همون زگیل تناسلی میشید بچه‌ها، حواستون باشه که شما میتونید از یک فردی که آلوده هست حتی با استفاده از کاندوم شما این بیماری رو، این ویروس رو میتونید منتقل بکنید. و نکته‌ای که خیلی مهمه تا چند روز این ویروس میتونه روی سطح خشک بمونه و زمانی که شما تماس پوست با پوست اتفاق میفته میتونه از مکان خشک منتقل بشه به اون فرد دیگه. پس اینو همیشه تو ذهنتون باشه که روی روی بدنتون، روی لباسیتون همین میتونه در زمانی که حتی خشک باشه میتونه بمونه و بعد منتقل. دید که چه راههایی باعث میشه که از چه راههایی این ویروس میتونه منتقل بشه و من باید اون راهها رو بلد باشم که زمانی که درگیر اون فرد درگیر هست بتونم پیشگیری بکنم. مورد اول تماس جنسی پرخطره. مورد دوم زیره که لباس زیر آلوده خودش میتونه عامل بشه برای انتقال. برای همین ما توصیه میکنیم روزانه لباس زیرتون عوض بکنید، حتما با مایع مخصوص این کار رو انجام بدید و حتی بعضی مواقع توصیه میکنیم که شما زمانی که لباس زیرتون رو شستشو دادید گذاشتید خوش بشه با اتو اون کار رو خوش بکنید، چون اتو خودش یک عامل ضد عفونی کننده داره. بعدی تیغ و لوازم آلوده است. شما میرید حمام از تیغ کستگی استفاده میکنید، از لوازم آلوده اون فرد استفاده میکنید و زمانی که شما دارین از اون لوازم استفاده میکنید عاملی میشه برای اینکه منتقل بشه. مکانهای لیزر انجام میدن و اپیلاسیون انجام میدن. بچه‌ها حواستون باشه که اون نکات بهداشتی رو باید اون افراد رعایت بکنن. میتونه از مادر به فرزند منتقل بشه، یعنی که مادر بارداره میتونه از طریق حاملگی بارداری به اون فرزند منتقل بکنه. اگه تجربه در زمینه زگیل تناسلی، ویروس HPV و این موارد داشتید برامون کامنت کنید که بتونیم افراد بیشتری از این کامنت ها استفاده بکنن.
و نکته که خیلی مهمه و میتونه پیشگیری بکنه، علاوه بر واکسن هایی که ما در بازار با عنوان واکسن گارداسیل داریم که در همین چنل در مورد واکسن گارداسیل بهترین برندش و چه افرادی با تزریق بکنن ویدیوشو گذاشتم، حتما بدون ویدیو رو هم ببینین. علاوه بر این واکسن ها و دارویی که استفاده میکنید، چیزی که خیلی مؤثره و کاربردیه اینه که شما سیستم ایمنی قوی داشته باشید. زمانی که سیستم ایمنی قوی داشته باشید، شما مطمئن باشید که میتونید در مقابل این ویروس ها مقاوم باشید، قوی باشید. پس چیزی که میتونه در مقابل بیماری ها، علاوه بیماری زگیل تناسلی، ویروس HPV شما رو مقاوم بکنه، سیستم ایمنی خیلی قوی.